تیتر اول امشب: عمل طرف مقابل را ببینیم ما هم عمل خواهیم کرد. گفته های خامنه‌ای درباره توافق هسته‌ای. وزیر خارجه آمریکا هم گفته راه دیپلماسی باز است ولی ایران فعلا در مسیر اشتباهی است. در ادامه رقابت‌های داخلی سپاه و وزارت اطلاعات، رهبر جمهوری اسلامی گفته امنیت را از سپاه می‌خواهد و برای این نهاد بیش از گذشته به مسائل امنیتی ورود کرده. و گفتگو با یک آدم فضایی، مردی که برای آنکه خودش را شبیه موجودات فضایی کنند برای ده‌ها بار زیر تیغ عجیب‌ترین جراحی‌های تغییر چهره رفته. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. رهبر جمهوری اسلامی گفته درباره برجام ما حرف و وعده خیلی شنیدیم که در عمل نقض شده. علی خامنه‌ای گفته دیگه به حرف خالی قانع نمیشیم و اگر از طرف مقابل اقدامی عملی ببینیم ما هم عمل خواهیم کرد. حرف فایده نداره، وعده فایده نداره. این دفعه فقط عمل از طرف مقابل ببینیم ما هم عمل خواهیم کرد. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران هم گفته اگر امروز تحریم ها رو بردارن ما هم فردا صبح به همه تعهداتمون عمل میکنیم. در آمریکا وزیر خارجه این کشور گفته ایران برای بازگشت به برجام باید به تعهدات هسته‌ایش بازگرده. آنتونی بلینکن گفته راه دیپلماسی با ایران بازه و باید برای توافقی بلند مدت‌تر و قوی‌تر از توافق اولیه کار کنیم. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران از نقاط مختلف دنیا این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه صحبت‌های علی خامنه‌ای رو بیشتر بررسی کنیم با همکارم مرتضی کاظمیان که اینجا در استودیو به ما پیوسته. مرتضی، بیش از هر کسی طبیعتاً در ایران همه نگاه‌ها به آقای خامنه‌ای هست که او آیا سیگنال چراغ سبز رو خواهد داد برای مذاکره یا نه؟ از حرفای امروز او چه میشه برداشت کرد؟ خب کسی که هیچ سر آشتی با آمریکا نداره، معتقد به مذاکره با امریکا نیستش و البته همزمان فهمیده که روی کار آمدن بایدن، استقرار یک دولت جدید در امریکا با رویکردهای متفاوت نسبت به ترامپ خب طبیعتاً یک بستر ایجاد کرده برای جمهوری اسلامی و فعالیت‌های هسته‌ایش. با این نگاه البته با خوشبینی‌هایی هم که ایجاد شده بود چه در ایران چه در اروپا حتی در خود امریکا در بخشی از نیروهای سیاسیش، آقای خامنه‌ای نه امروز که ماه گذشته هم همین رو تاکید کرد، تکرار کرد که امریکا باید به تمام تحریم‌هایی که علیه ایران وضع کرده پایان بده. خب به رویکرد آقای خامنه‌ای و هدفش اینه که تحریم‌ها پایان پیدا کنه، ایران امکان صادرات نفت و گاز داشته باشه و درآمدش برگرده به بانک‌ها و طبیعتاً ارز وارد کشور بشه. بیش از این در رابطه با امریکا بحث دیگری در میان نیست. اما این همزمان شده با اون پروژه‌های هسته‌ای که ایران هم داره. یک بی‌اعتمادی در دو طرف وجود داره. از یک طرف خارجی نسبت به فعالیت هسته‌ای ایران بی‌اعتماد هستش، چیزی که بعد از صحبت وزیر اطلاعات هم تشدید شد. از طرف دیگه هم با خروج ترامپ و دولت امریکا از برجام این طرف هم به طرف مقابل بی‌اعتماده. این یک وضعیت پیچیده ایجاد کرده که اون پروژه نه مذاکره نه جنگ آقای خامنه‌ای داره ادامه پیدا میکنه. دو طرف در حال موازنه هستند، در حال ارزیابی همن. دقایقی پیش اعلام شد که آنگلا مرکل با حسن روحانی گفتگو کرده، ابراز نگرانی کرده از فعالیت اتمی ایران و البته روحانی هم همون موضع آقای خامنه‌ای رو تکرار کرده، یعنی بدون پایان یافتن تحریم ها ایران به برجام و تعهدات خودش عمل نمیکنه. خب به یک بستری از نگرانی هم شکل گرفته که مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی شنبه قرار بیاد ایران، چون تا 5 اسفند کمتر از یک هفته دیگه ایران اعلام کرده بر مبنای قانون مصوب مجلس از پروتکل الحاقی خارج خواهد شد. این طبیعتاً یک وضعیت پرمخاطری برای اروپا به عنوان میانجی ایران و امریکا ایجاد کرده که دنبال برقراری مصالحه است. شاید دو طرف برسن به یک نرمش قهرمانانه از اون جنسی که آقای خامنه‌ای گفت و در یک بزنگاهی در واقع بگن همزمان امریکا تحریم‌ها رو متوقف میکنه، ایران پروتکل الحاقی رو همچنان متحده و متوقف میکنه زیاده‌خواهی هسته‌ای خودش رو و به یک مصالحه برسن. اما علل حساب حرف آخر رو همون آقای خامنه‌ای داره میزنه در ایران که باید منتظر نرمش قهرمانانش بود با توجه به بحران اقتصادی در کشور. مرتضی کاظمیان همکارم اینجا در استودیو، ممنونم از تو. همونطور که گفتیم وزیر خارجه آمریکا گفته ایران باید به تعهدات هسته‌ایش برگرده و راه دیپلماسی با ایران باز. آنگلا مرکل هم کمی پیشتر با روحانی صحبت کرد، همونطور که همکارم مرتضی کاظمیان گفت و از ایران خواسته که سیگنال‌های مثبتی بده تا
راه توافق باز بشه. برای صحبت بیشتر اجازه بدید از اینجا در لندن بریم به پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی با همکارم آرش علایی همراه بشیم. آرش، از صحبت‌های وزیر خارجه آمریکا بیشتر بهمون بگو و چه سیگنال‌های دیگری کلاً داره از واشنگتن میاد در ارتباط با احتمال بازگشت این کشور به برجام. مرتضی کاظمیان راجع به یه سری خوشبینی هایی گفت که با وجود دولت جدید در آمریکا ممکنه در خارج از واشنگتن دی سی به وجود اومده باشه. اما من که در واشنگتن دی سی هستم، چیزایی که میبینم، سیگنال هایی که شما میگید، اینا واگذار میکنم به خیلی از تحلیلگران دیگه که نگاه بکنن. اما هفته پیش از آقای بایدن پرسیدن که آیا آمریکا حاضر امتیازی بده جمهوری اسلامی، بعضی از تحریم ها رو برداره تا جمهوری اسلامی هم برگرده. ایشون یک کلام گفت نه و دیشب وزیر امور خارجه آمریکا در گفتگوی با رادیو NPR یک مقدار داستان رو حتی پیچیده تر کرد. صحبت ایشون این بود که اول ایران باید برگردد به توافق اتمی و بعد صحبت از این کرد که ما باید به توافق جدیدی دست پیدا کنیم که طولانی مدت تر باشه و محکم تر باشه و موارد دیگری رو هم که نگرانی های ایالات متحده و متحدینش هست هم در بر بگیره. آقای بلینکن نگفت که اگر وقتی که این تحریم ها رو در واقع ایران برگرده به برجام حاضر همونجا تحریم ها رو برداره یا بعد تازه فقط میشینه مذاکره میکنه راجع به توافق بلند مدت تر و با در واقع آیتم های بیشتری و بعد به ایران اجازه خواهد داد که از زیر یوغ تحریم ها بیرون بیاد. ممنونم از آرش علایی خبرنگار ما در واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا. تهمینه ده بزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از یانگ وایسز از لس آنجلس هم به ما پیوسته. خانم ده بزرگی، همکاران من هم اشاره کردن در آمریکا الان دولت آقای بایدن حرف این رو دارن میزنن بعضی از اعضاش که یک توافق بزرگتری رو در واقع تصور میکنن باید با ایران به دست بیارن. در ایران هم نگرانی‌های وجود داره برای اینکه بالاخره از نقطه نظر جمهوری اسلامی هم اگر ببینید توافقی انجام دادن با یک دولتی مثل دولت آقای اوباما و بعد با یک امضا آقای ترامپ از آن بیرون آمد. در دولت جدید اگر بخواد به این توافق دوباره بازگردن احتمالاً همین مشکلات هم خواهد بود. اینطور نیست؟ بله درسته. همونطور که همکاران فرمودن امکان برگشتن به یک توافق قبلی وجود نداره و اینکه اگر بخوان یک توافق بلند مدت‌تر داشته باشن باید به تصویب کنگره در بیاد. اشتباهی که آقای اوباما کردن این بودش که این پیمان برجام رو به صورت فرمان ریاست جمهوری به اجرا درآوردن و همونطور که شاهد بودیم آقای ترامپ خیلی راحت تونستن از اون توافقنامه بیرون بیان و دلیل اینکه تونستن این کار به راحتی انجام بدن این بودش که آقای اوباما برجام رو به تصویب کنگره نرسوندن، در صورتی که توافقنامه برجام تو ایران به تصویب مجلس رسیده بود و به صورت یک پیمان در اومده بود. و اینکه آقای بایدن اگر بخوان به یک توافقنامه برگردن که هم بلند مدت تر باشه و هم شرایط جدیدتری رو در بر بگیره باید حتما اعضای کنگره رو با خودشون همراه کنن. فکر می‌کنید اعضای کنگره همراهی خواهند کرد؟ چون می‌دونیم بعضی از دموکرات‌ها هم وجود دارند چه در سنا چه در مجلس نمایندگان که موافق یک توافق هسته‌ای با ایران که بهش به تهران در واقع یک آرامش خاطری بده برای تعامل تجاری با دنیا نیستن. بازیگران خیلی زیادی وجود دارن در این زمینه، لابی‌های مختلفی هستن که دارن فعالیت میکنن. البته اینو من میتونم به شما بگم که اعضای کنگره در حال حاضر نیستن شرایط قبلی رو بپذیرن و باید شرایط جدیدی روی میز بیاد. ممنونم از شما. تهمینه ده بزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از یانگ وایسز از شهر لس آنجلس با ما. غلام حسین قیپرور، جانشین فرمانده کل سپاه در قرارگاه مرکزی امنیتی امامعلی، به نقل از علی خامنه‌ای گفته که من امنیت رو از سپاه میخوام، برای همینه که سپاه جدی‌تر از قبل به مسائل مختلف امنیتی ورود کرده. قیپرور همینطور گفته که دشمن با تحرکاتش سعی داره برای کشور حوادث امنیتی درست کنه. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار از بن آلمان با ماست. آقای مهدوی آزاد، به نظر میاد که در این دعوای وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران اگر دعوایی باشه آقای خامنه‌ای داره سمت سپاه میگیره، اینطور نیست؟ بله، میدونید که ایران تنها کشور دنیاست که دو تا ارتش در واقع ارزش موازی داره و یکی از معدود کشورهای دنیاست که دو تا دستگاه اطلاعاتی موازی داره، نه تعداد دستگاه‌ها. دعوای وزارت اطلاعات و سپاه یا اطلاعات سپاه هم واقعیت نستش که به اول انقلاب برمیگرده و 40 سال سابقه داره. منتها در یک دهه اخیر مخصوصا بعد از جنبش سبز یه روندی شروع شد که در دولت دوم آقای روحانی تشدید شد. آقای علوی وزیر وقت اطلاعات تابستون 96 جلسه مجلس برای
رأی اعتماد، اونجا به صراحت برای اولین بار گفت که آقای خامنه‌ای بخشی از وظایف و اختیارات وزارت اطلاعات رو گرفته و داده به سپاه. این خلاف قانون اساسی است. منتها مسئله این هست که در سال اخیر به نظر میرسه داستان فقط همون داستان رقابت‌های قبلی نیست. آقای خامنه‌ای داره اشتباه صدام حسین رو تکرار میکنه، داره سپاه رو تبدیل میکنه به گارد جمهوری صدام حسین. در عراق صدام حسین ما یه ارتش معمولی داشتیم که میشه جایگزین ارتش فعلی ما، یه نیروهای فداییان داشتیم که میشه بسیج نیروهای شبه نظامی طرفدار اسلام و نمیدونم صدام و ناسیونالیسم عرب بودن، و یک گارد جمهوری داشتیم. خیلی فکر می‌کردن احتمالاً آقای خامنه‌ای سپاه ولیعهد، اون محافظان خودش که حدود 10,000 نفر هستن، اون رو بکنه گارد جمهوری، ولی او داره سپاه پاسداران رو تبدیل میکنه به گارد جمهوری و این به این معنی است که هرچند او در شب‌ها احتمالاً راحت‌تر خواهد خوابید با این شرایط، اما در آینده ایران تغییرات بزرگی ایجاد خواهد شد و تازه نه فقط شب راحت‌تر خواهد خوابید، این نیروی قوی که همه چیز رو داره اختیار میگیره، به قول آقای روحانی میگه از اقتصاد تا خبرگزاری تا سیاست تا امنیت تا زندان هم داره، بالاخره یک بازیگری میشه که شاید خود رهبر ایران هم نتونه مهارش بکنه. فکر میکنید الان کی داره از کی حساب میبره؟ رهبر از سپاه یا سپاه از رهبر؟ این اتفاق بارها در دنیا افتاده، بارها در حکومت‌های تمامیت‌خواه رهبران مادام العمر افتاده. رهبران مادام العمر فکر می‌کنن که اونها دارن فرماندهان نظامی یا نیروهای امنیتی ارشد رو هدایت می‌کنن. اون نیروهای نظامی امنیتی هم خیلی زیرکن، جلوی طرف یه طوری نشون میدن که انگار ما جان نثاریم، ولی واقعیت نستش که اون رهبران ارشد، رهبران مادام العمرن که دارن اداره میشن. به خاطر که زیردستی‌ها با بولتن، با خبررسانی، با تصمیم سازی دقیقاً دارن بالا دستی‌ها رو بازی میدن، هرچند که در ظاهر خودشون رو جان نثار نشون بدن. الان واضح هست نه فقط رهبر جمهوری اسلامی، نهاد روحانیت کاملا در انقیاد سپاه پاسدارانه. یعنی یه نماینده ولی فقیه، یه عضو خبرگان اصلا جرئت نداره حرف بزنه بدون حمایت سپاه پاسداران. در اقتصاد بازیگر اصلی است، منابع مالی آقای خامنه‌ای هنوز بخش بزرگیش رو اون تامین میکنه. اگر ستاد اجرایی رو بذارید کنار آستان قدس، هنوز اون بازیگر اصلی هست و روز به روز داره در امنیت کشور او دستش بازتر میشه. در حوزه دشمنان اصلی ایران که میشن مثلا به قول از نگاه جمهوری اسلامی ایران، اسرائیل، اعراب و آمریکا، هم تنها بازیگر اصلی اوست. برای واقعیت نستش که آقای خامنه‌ای و جمهوری اسلامی الان سپاه پاسداران داره اداره میکنه، نه نیروی دیگه‌ای نه کسی دیگه. مهدی مهدوی آزاد، تحلیلگر مسائل سیاسی از بن آلمان، ممنونم از شما. به چند خبر کوتاه مرتبط با کرونا بپردازیم. در ایران نگرانی‌ها از موج 4 کرونا و شیوع ویروس جهش یافته افزایش پیدا کرده. ساعتی پیش پیام طبرسی، رئیس بخش عفونی بیمارستان مسیح دانشوری، گفته که 24 نفر در ایران به ویروس جهش یافته کرونا مبتلا شدند و 2 نفر از مبتلایان هم جانشون را از دست دادن. او خواسته که افراد دارای علائم سرماخوردگی هم خودشون رو حتما قرنطینه کنند. باز هم در ایران مصطفی معین، رئیس شورای عالی سازمان نظام پزشکی ایران، از مدیریت بحران کرونا انتقاد کرده و گفته که واکسن تنها راه مدیریت این بحرانه، اما علاوه بر تأخیر در تهیه واکسن، موضوع علمی و پزشکی واکسیناسیون در کشور هم به گفته او سیاسی شده. و آغاز آزمایشات بالینی واکسن آسترازنیکا روی کودکان اینجا در بریتانیا. دانشگاه آکسفورد تحقیق روی اثر بخشی واکسن آسترازنیکا در بدن حدود 300 داوطلب بین 6 تا 17 سال رو شروع کرده. در این آزمایش قراره که به حدود 240 کودک واکسن آکسفورد آسترازنیکا و برای مقایسه تاثیر دارو به بقیه واکسن مننژیت تزریق بشه. ماهان غفاری، محقق همگیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر در بریتانیا با ما. آقای غفاری، پیش از هر چیز میخوام ازتون بپرسم کلا الان که کشورهایی مثل بریتانیا، مثل ایالات متحده، مثل امارات، مثل اسرائیل بخش قابل توجهی از مردمشون رو واکسینه کردن، اطلاعاتی که به دست آوردیم به ما چه میگه؟ کدوم واکسن ها مؤثرتر بودن و چقدر واقعا واکسیناسیون داره کمک میکنه به کنترل این بیماری؟ قطعا مشخصا کشورهایی که اشاره کردید دارن به اون حد دلخواه ما از ایمنی جمعی که بالای 60-70% هست نزدیک میشن و تفاوت‌های قابل ملاحظه‌ای از میزان بستری افراد با سن بالای 65 سال در اون جمعیت‌هایی که بسیار واکسینه شدن مشاهده می‌کنیم که بسیار خبر خوبی هست. بین واکسن‌ها من کماکان تمایل ندارم تفکیکی رو قائل بشم، چون به نظر میاد تمامی اونهایی که در نهادهای مختلف بین‌المللی مورد تایید قرار گرفتن کارهای خودشون رو نشون دادن. بحث واریانت جدید یک بحث مجزایی هست، اما مسئله اصلی همین هستش که ما شواهد خوبی داریم که میتونیم با واکسیناسیون عمومی عملاً بار سنگین بیماری و فوت رو جلوش رو بگیریم. و بریم سر بحث این آزمایش واکسن روی کودکان اینجا در بریتانیا. خب یکی از نگرانی‌ها همین کودکان هستن، هرچند خودشون به نظر نمیاد که خیلی علائم جدی داشته باشن، اما میتونن منتقل کننده باشن. چقدر میشه امیدوار بود که با واکسیناسیون کودکان هم شرایط تغییر پیدا کنه؟ دقیقاً یکی از بزرگترین چالش‌ها هنوز همین هستش که با وجود اینکه
عمده این افراد نمیمیرن؟ اولا که خیلی مهم هست که ما بتونیم نشون بدیم این واکسن ها برای سنین کمتر از 17-18 سال هم عملا امن هست. این تحقیق در گروه سنی بین 6 تا 17 سال داره انجام میشه و این در راستای همین هستش که واکسن ها در بالای 18 سال امنیت خودشون رو نشون دادن. برای ما در دراز مدت اهمیت این هستش که این افراد، این خردسالانی که به مدرسه ها میرن، احیانا نتونن ناقل بیماری باشن و ریسک بیماری رو در واقع برای سرایت به افراد دیگه بتونیم با واکسیناسیون این گروه جلوش رو بگیریم که میتونه به امنیت ما در مدیریت پاندمی هم بسیار کمک کنه. ماهان غفاری، محقق همگیر شناسی از آکسفورد، ممنونم از شما. دبیر کل حزب الله لبنان حسن نصرالله در پیامی ویدیویی گفته که حکومت ایران در برابر تحریم‌های ترامپ مقاومت کرد. او همینطور گفته که اسرائیل به قول او نباید با دم شیر بازی کنه و اگر به نیروهای حزب الله در لبنان حمله بشه، این گروه هم شهرک‌های یهودی نشین رو هدف قرار میده. بابک اسحاقی از تل آویو با ماست. بابک، بیشتر بهمون بگو در مورد گفته‌های آقای نصرالله. صحبت‌های نصرالله و تهدیدات او چیز تازه‌ای در اسرائیل نیست و این هشدارها و تهدیداتی که تا حدی هم شاید مبالغه آمیز باشه در اسرائیل به اون عادت دارن، ولی در عین حال مقامات نظامی اسرائیل توانایی‌های حزب الله را که در سال‌های اخیر به خاطر کمک‌های جمهوری اسلامی ایران بسیار افزایش یافته اون را بسیار جدی می‌گیرن و حتی گفته شده که این امکان وجود داره که حزب الله تمرین‌های نظامی را انجام داده که در فرصتی مناسب حتی یکی از دهکده‌های کوچک مرزی در اسرائیل را تصرف بکنه و یا حتی بتونه یک جنگنده اسرائیل را بتونه که در هوا هدف قرار بده. برای همین هم در روزهای اخیر ارتش اسرائیل به یک سری مانورهای گسترده در مرزهای شمالی کشور دست زده و این سناریو را تمرین میکنه که ممکنه که یک برخورد کوچک نظامی به یک جنگ گسترده تبدیل بشه. حسن نصرالله در سخنان خودش تهدید کرد که اگر نبردی بین اسرائیل و حزب الله در بگیره، قلب اسرائیل شاهد چیزهایی خواهد بود که از زمان استقلال اسرائیل سابقه نداشته. او به رهبران اسرائیل هشدار داد که به گفته او با همانطوری که گفتی با آتش بازی نکنند و همچنین به سخنان رکن اطلاعات ارتش اسرائیل او پاسخ داد و گفتش که اگر به اهداف غیر نظامی ما حمله بشه، ما هم به اهداف غیر نظامی اسرائیل حمله خواهیم کرد. ممنونم از تو. بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل آویو. جمعه هفته پیش بولدوزرها به جان یک خانه قدیمی در اهواز افتادند که دل خیلی از علاقه‌مندان به ادبیات و فرهنگ رو به درد آورد. خانه پدری نویسنده چند تا از محبوب‌ترین رمان‌های سیاسی و اجتماعی تاریخ معاصر ایران. اینجا خانه پدری احمد محمود. داستان‌های معروفش مثل همسایه‌ها از فضای همین خونه الهام گرفته. اگه به ادبیات معاصر ایران علاقه‌مند باشید، احتمالاً همسایه‌ها رو یا خوندید یا دست کم دربارش شنیدید. روایتی از دوران بلوغ تا جوانی پسری به نام خالد در اهواز در اوج مبارزات ملی شدن صنعت نفت در دوران مصدق. همسایه‌ها در سال 1353 چاپ شد، اما گویا اون زمان ساواک خیلی از این داستان خوشش نیامد و بعد از چاپ اول توقیف شد. بعداً به صورت زیرزمینی چاپ شد و جزء کتاب‌های به اصطلاح جلد سفید بود که بعضی از کتاب‌فروشی‌ها فقط به مشتریان مطمئنشون می‌فروختند. خود احمد محمود یا با اسم اصلیش احمد اعطا اهوازی بود و به عنوان یکی از مهمترین داستان نویسان چپگرای نیم قرن اخیر ایران شناخته شده. همسایه‌ها در واقع به نوعی داستان زندگی خودشه که در جوانی به دانشکده افسری میره، در جریان ملی شدن صنعت نفت به حزب توده میپیونده و بعد از کودتای 28 مرداد هم مدتی بازداشت و تبعید میشه. اولین رمان بلند احمد محمود یعنی همسایه‌ها با تحسین منتقدان روبرو شد، هرچند که تا بعد از انقلاب دیگه رسما اجازه چاپ پیدا نکرد. بعد از سال 60 هم دوباره چاپش ممنوع شد. احمد محمود بعد از اون یک شهر رو نوشت که در واقع ادامه رمان همسایه هاست و بعد هم با رمان زمین سوخته به موضوع جنگ پرداخت. احمد محمود در سال 1381 در تهران درگذشت، اما حالا خونه قدیمی پدریش در منطقه سیمتری اهواز تخریب شده. اتفاقی که هم دل علاقه‌مندان به تاریخ و ادبیات رو سوزونده و هم دل علاقه‌مندان به میراث فرهنگی رو. به اداره میراث نداده بودیم چون که به خاطر اینکه مجوزهای لازم از شهرداری ما گرفته بودیم. به گفته فرزند احمد محمود قرار نبود مالکان جدید این خونه رو تخریب کنن.
شهرداری میگه مجوز نداده و میراث فرهنگی هم میگه خبر نداشته. این البته اولین باری نیست که خونه مشاهیر ادبیات و هنر ایران خراب میشه. قبلا خونه مادری ابتاج و خانه چند شاعر و نویسنده دیگه هم تخریب شدن. بعضی از این خانه ها به ثبت آثار ملی هم رسیدن ولی در عمل دارن خراب میشن، مثل خانه صادق هدایت و ملک الشعرای بهار. مازیار کاظمی، کارشناس مرمت آثار تاریخی از بریزبن استرالیا، در این مورد به تیتر اول بیشتر توضیح داد. اخیراً خبرش رسید که خانه احمد محمود متاسفانه تخریب شد با توجه به اینکه این خانه مربوط به دوره پهلوی دوم بود و همچنین ثبت آثار ملی نشده بود. طبیعتاً قابل پیگیری هم خیلی نمیتونه باشه، به خاطر اینکه برای حفظ یک بنای تاریخی باید حتما در مرحله اول ثبت اثر ملی بشه تا بشه اون رو حفظش کرد. از این موارد متاسفانه توی کشور خیلی زیاد داریم. شاید بشه اشاره کرد به شهر شیراز، طرح بین الحرمین به طول 700 متر بافت تاریخی تخریب شد. در اصفهان حمام خسرو آقا مربوط به دوره صفوی تخریب شد و همچنین خانه صادق هدایت که در زمان پهلوی دفتر فرع اون رو خریداری کرد به نیتی که تبدیل به موزه بکنه، اما بعد از انقلاب مصادره شد و تحویل دانشگاه علوم پزشکی داده شد، بعداً تبدیل به مهد کودک شد و مشکلات زیادی که به وجود اومده الان برای حفظ بناهای تاریخی که در بافت تاریخی قرار گرفتن. همیشه در بافت تاریخی و بناهای تاریخی که در بافت تاریخی قرار دارن یک تقابلی بین شهرداری و میراث فرهنگی وجود داره. یعنی شهرداری خودش رو متولی میدونه برای دادن مجوز و برای اینکه یه خونه تخریب بشه و ساخت و ساز انجام بشه، میراث فرهنگی هم خودش رو متولی میدونه. تا زمانی که توی بافت تاریخی شهرهای ایران این شرح وظایف مشخص نشده باشه که شهرداری بدون اجازه میراث فرهنگی اجازه دستور تخریب بنا رو نداره، این موزل باقی خواهد ماند. یعنی تنها راهش اینه که این تفکیک وظیفه به درستی انجام بشه که متاسفانه در حال حاضر همه این بخشا توی ابهام قرار گرفته. مردی فرانسوی به نام آنتونی لوفردو با کلی عمل جراحی و خالکوبی سعی کرده خودش رو شبیه موجودی فضایی بکنه. چهره عجیب او بسیاری رو شگفت زده کرده. حتی برای انجام بعضی از جراحی‌هاش مجبور شده به اسپانیا بره چون قوانین فرانسه اجازه چنین کاری رو به او نمیداد. با این مرد فرانسوی، یا اونطور که خودش ترجیح میده صداش کنن آدم فضایی سیاه، گفتگویی کردم و ازش پرسیدم چه شد که تصمیم به این کار گرفت. از زمانی که خیلی سنم کم بود به شدت به کائنات علاقه داشتم. همیشه سوالات زیادی از خودم میپرسیدم درباره ستاره ها، جهان، درباره اینکه چرا ما اینجا هستیم. سوالات زیادی به ذهنم میآمد و کم کم تصمیم گرفتم آدم فضایی خودم رو خلق کنم. تلاش میکنم سبک زندگی خوبی به لحاظ سلامتی و بهداشتی داشته باشم. فکر نمی کنم خطر جراحی های من بیشتر از خطر عمل جراحی باشه که یک فرد عادی انجام میده. اوایل اطرافیانم من رو خوب درک نمی کردن که طبیعی بود. بعدش وقتی دیدن از کاری که می کنم لذت می برم شرایط بهتر شد. خیلی برای مردم سوال پیش میاد که چی تو سرش میگذره. من همیشه تلاش میکنم رویکرد مثبتی داشته باشم و خنده رو باشم. اینجوری طبیعتاً مردم کمتر میترسن. من خودم رو زندانی نکردم و گوشه‌گیر نیستم. مطمئناً بسیاری در نگاه اول از من میترسن، اما وقتی با من حرف میزنن ترسشون هم کنار میره. من از انجام این تغییرات پشیمان نخواهم شد. این تغییر شکل درهای زیادی رو به روی من بسته، اما درهای دیگه رو باز کرده. صادقانه بخوام بگم خیلی حالم خوبه و احساس خوشبختی میکنم. مشکلی ندارم. زندگی رو دوست دارم. کاری که میکنم رو دوست دارم. مردم رو دوست دارم. دنیا رو دوست دارم. خیلی برام لذت بخشه که میبینم ممکنه در ایران هم طرفدار داشته باشم. از تمام ایرانی هایی که از من در مسیری که انتخاب کردم حمایت میکنن ممنونم. مواظب خودتون باشید. Ça me touche vraiment. Voilà, prenez soin de vous.
رسانه‌های فارسی و شبکه‌های اجتماعی این یکی دو روز پر شده از تصاویر بهنام محجوبی، زندانی عقیدتی که گفته شده با دستگاه تنفسی زنده است. تصاویر تکان دهنده گریه‌ها و زجرهای مادر او در بیرون از بیمارستان و عکس‌های مثل این بسیاری رو متاثر کرده. اجازه بدید بخشی از صحبت‌های امروز صالحه حسینی همسر او رو بشنویم. الان 4 روز تو آی‌سی‌یوه. روز اول به ما گفتن که بهنام کلا فوت شده، ولی بعد مشخص شد که نه، با دستگاه هنوز زنده است. بعد دوباره الان اومدن به ما میگن که ریش درگیر بوده، نصفش پر از ترشحات، نصفش کلا بسته شده. بعد الان بچه داره با دستگاه نفس میکشه، کل بدنش ورم کرده. گفتن که میخوایم ساکشن ریه انجام بدیم، امروز انجام دادن، پرستاره گفت خوبه، ولی بعد دوباره الان اومدن رئیس بیمارستان میگه نه اصلا حالش خوب نیست، کلیه‌اش از کار افتاده، میخوایم دیالیزش کنیم. چطور شده؟ چرا روز اول نمیفهمیم که کلیه بدنش ورم داره، کلیه‌اش کار نمیکنه، الان به نتیجه رسیدیم که کلیه‌اش کار نمیکنه. تا شنبه و تیتر اولی دیگر، بدرود.